سلام. به این ویدیو خیلی خوش اومدید. امروز برامون چی بود؟ امروز قراره ترکیبای خوراکیای وایرال رو با هم دیگه امتحان کنیم. ترکیبای عجب وجب؟ عجب وجب. از کجا در آوردی خب اینا رو؟ بیشترشون ترکیبای خوبی یعنی یه ترکیبایی هستن که بخوریش قطعاً برات لذت بده. یعنی تو امتحان کردی؟ تو هم می‌خوای با امتحان کنی؟ منم می‌خوام تازه امتحان کنم. خب بریم امتحانشون کنیم. بریم. ترکیب خوراکی اول ترکیب کرانچی له شده با خیارشوره. الان شما با کرانچی رو له کنید. یعنی چی؟ یعنی من اینو خورد کنم بعد خیارشور بریزیم توش؟ نه، خیارشور رو میزنیم اینجوری توی کرانچی. خیارشور رو میریزیم توی چیتوز بعد لهش میکنیم؟ نه، اول اینو له میکنیم، وقتی که له شد خیارشور رو اینجوری اینه دیپ میزنیم توی کرانچی. یعنی کرانچی میخواد دیپ گونه بشه؟ آره. پس کار مردونه رو بسپر به مرد. خیارشور هم دست خره. باید اینو اینجوری میبینن تو تصویر. چرا تلپی انداختی تو کرانچی ها؟ که اینجوری بچسبه بهش دیگه. خب نمیچسبه، خیلی نرم سیکاش کنده. آی جوسش در اومد. به این صورت جوسش داره میریزه. کثافت کاری داره. خب این حالا همش خیارشوره، تو خیلی پفک داری. خیلی خوشمزه. خیلی خیارشوریه واسه من بهش میدم 5. من میدم 7. 7؟ باش بریم بعد. آیتم بعدی نون توست و شکلات تخته‌ای رو باید بذاریم توست کنیم. الان بهتون میگم چجوری. شکلات تخته‌ای رو برمی‌داریم. میشه بجای که هدرش بدیم با ایده های چه بچته این کن. میشه بجای که هدرش بدیم بخوریمش؟ یکیشو بخوریم. واسه تخته‌ای میشه که عقم. شکلات تخته‌ای رو برمی‌داریم میذاریم وسط نون توست. سیدی دارم والا. وسط نون توست که گذاشتیم نون توست دومتون رو میذاریم روش. نون زیاده. الان بهت میگم چیکار با لیوان پشما اینجوری. ببینم کیره تو لیوان. کیره تو ایدت رو کن. تو شبیه کپه خیلی زشتر از اون چیزی شد که تو فکرم بود. آره من فکر کردم نیست خوشگل. آخه اصلا پرفکت نیست همش. نه ببینید چون تیک تو. ببین ایده جالب بود ولی پیاده کردنش غلطه. بعدم تو ایده پرداز باشه من پیاده انجام پرداز. پیاده انجام پرداز یه لحظه اون شکلات قبلی ها چی شدن؟ حیف. دوباره شکلات ها رو میذاریم رو نون، یه نون دیگه میذاریم روش. همینجوری بذارم. همینجوری بذار ببینیم خدا چی میخواد. ببین با نمک باید بشه ولی بذار. چه رنگی داره. اسپانسر من میگو بوم تو دستمه. فکر کنم از دستم بیفته چون چی شد؟ یه ذره که آب میشه دیگه. حالا نباید آب حتی بشه. یه ذره آب نشده. اینجوری نوتلا میزدیم لاش. نوتلا میزه اصلا. راست میگی چه حرکت احمقانه ایه. خب نوتلا بریز دیگه. بفرمایید. چیرز. داغه. باید نشده مایده نون توستش خوشمزه. اصلا نوتلا دم دستت نبود شکلات رو میلزی؟ آخه مردم اینطور اون قالبش حفظ کرده شکلاته باحاله نظر من. نوتلا خیلی چیز بیسیکیه خواسته. ما که فقط میخوایم خودمون توجیه کنیم. من از این خیلی خوشم آمد. نمره بالایی میدم بهش. یعنی اگه 10 ندم 9 میدم. ببین ولی ایده قبلیه بهتر بود. الان مثلا این یکم شبیه نون و نوتلا شد. پوینتش این بود که اون لیوانه اگه درست در میاد یه نون گردالی شکل داشتیم. آره اون لیوانه شاید من فقط نون و شکلات با هم دوست دارم. راست میگی. ولی قبلی که به درد نخور بود. این حداقل خوش‌طعم بود. 8 9 واقعا؟ آره بابا خوب بود. آیتم بعدی ترکیبی از این موادیه که روی میز می‌بینی ولی ترکیب اصلیش اورئوه. حالا می‌خوایم درستش کنیم. چی هست؟ اورئو، شیر، پودر شکلات، بیکینگ پودر، آرد و شکر.
1 2 3 4. مواظب باش مواظب باش. چقدر شوله. چقدر کمه اوروش فکر کنم. آقا دیگه هم برید. رسیپی رو داریم تقریبا. خب بابا 1 قاشق مرباخوری شکر. چقدر شکرتون درشتن. یه دونه قاشق آرد. آرد یا آرد. اینو فکر کنم این چیه؟ این بیکینگ پودر. فکر کنم زیاد بریزیم میمیریم. خب اوکیه. 1 قاشق غذاخوری هم پودر شکلات. و 1 قاشق مرباخوری هم بیکینگ پودر. زیاد نشه. بابا دهن تو سرویس. چقدر گنگکاری میبریز دیگه. جدی تو میخوری؟ آره. ازم تو بخور چون ایده خودت هم هست. من نگاه میکنم. دم نیست که. این اصلا بدتره. داری رسیپیشو عوض میکنی. وای اصلا این چیه؟ من اینو نمیخورم جدی. کیکی که درست کرده بودیم و گوشتیم تو مایکروفر حالا حاضر شده. تکسچرشو نشونه بچه ها بده. یه سفیدی زده ازش بیرون آن ستیز. آقا تو اول یه دونه قاچ بزن ببینیم چه شکلی. این قشنگ کیکه. این کیکه دیگه. خوشمزه است فرمود. باید نیست. تو به کیک من ایمان نداشتی. من به کیکم ایمان داشتم. به اون قیافه من ایمان نداشتم. نه الان خیلی خوشمزه. نه خوبه. آره واقعا خوبه. کیک وته. دوست دارم. خیس کیکه. خیس کیک دوست دارم. بامزه است. دیدی خوشمزه شد. بد نیست. فرمود آقا. نه من نمره بالایی میبینم. آره. از همه من بهش بالاتر میدم. آره. این میگیره 9.75. من میدم 10 از 10. شاید باورتون نشه ولی هر کدوم از این آیتم‌ها نزدیک نیم ساعت وقتو برد. حالا شما دارین چیزشو میبینید. چکیدشو میبینید. دهنمون سرویس شد. لیموناد برزیلی اول باید لیموها رو همینجوری با پوست خوردش کنیم، بریزیم داخل بلندر. بعدش که مواد رو استخراج میکنیم ناصافیاشو میگیریم، خود پوست لیموها رو میریزیم تو لیوان. مواد نهایی رو دوباره با شیر عسلی قاطی میکنیم و آب دوباره میریزیم اون تو. حاضره. فهمیدی؟ های کیم پایین‌تر از اینم. ولی وایسا یعنی الان ما این لیموها رو با چاقو خورد کنیم بریزیم این تو. بسشه فعلا ها. میشه. نینجا رو دست کم گرفتی؟ نه اونجوری نگی. صاف بذار. گوزید. قدرت رو الان میگی. بذاریم آخرش که وای زیاده خودم هیجان دادم بخورمش. هیجان درک میکن. چقدر کم شد همینقدر. آها آبم چون باید قاطیش بشه. ببین خب چیکار می‌کنی؟ وایسا. موش نیست که. 2 تا لیوان آب میریزیم. لیمویه. واه چقدر خوشگل بود. آره. و شیر عسلی. بریز بسه بزن. چقدر بوش عجیبه. لیدیز فرست. ممنون. چقدر رنگش عجیبه. آره. نه بذار نشون بدم. خوشمزه است. دوست نداری تمشو؟ چقدر
عجیبه. لیست عجیبه. ببین ترش و شیرینه دیگه، اصلا جالبیش به همینه. میتونست اون بیشتر باشه. نشو فول کن میمیری، مرز قند میمیری. اگه بخوای ترش و شیرینیش حفظ بشه نباید خیلی از اون بریزی. خب چه امتیازی میدی؟ بعدم نشد. آره خدای خوبه. ببین به نظرم به سختیش نمیارزید. لیموناد برزیلیو بیشتر دوست داشتی یا لیموناد ایرانی؟ ایرانی. خیلی فرق نداره. این به نظرم اگه لیموش استقلال بیشتری داشت بالاتر میشد. این پوستش به درد نمیخوره. تلخه. خب چه امتیازی میدی؟ تلخه. یه بار امتحانش بد نیست. برای یه بار امتحان میدم 4. من بهش میدم 7. آره. نه هم قیمت میگم هم امتیاز کی تو دیگه؟ کرانچیو. واقعا نه کرانچی. الان که دارم فکر کرانچی خیلی پایین‌تر 2. واقعا خیلی درد نخور بود. نه بریم آیتم بعد. آیتم بعدی هم داریم؟ نه بریم یعنی اون قلبم درد میکنه، قلبم خیلی درد میکنه. ببین اصلا کاری ندارم مزه‌شون چجوری شده. اون عملیاتش خیلی جالب بود. ادونچر چقدر طول کشید. آره خیلی طول کشید درام سمیشه ولی باحال بود. ادونچرس بود. خب خوش گذشت. آره فقط میز کثافت کشیده شد. زندگیمون بگم. مرسی از این که همراهمون بودین و تا اینجای ویدیو رو دیدین. بهمون بگین دوست دارین چه ویدیویی ازمون ببینین. تا ویدیوی بعدی خدافظ. ترجمه وایرال فود هکس چی میشه؟ هک غذا. هک غذا. بچه همون هکای غذایی. هکای غذایی داریم. To see like you بعد خواهد بره پیشی بیا خوشگلی داریشم جونم. خب یاد داره پر روزی در میاره. I don't wanna fall in love